خب اول یه توضیح بدم. تو این سفر ما خیلی خسارت دادیم. یکیش همین مهیه که پایین تصویر دارید میبینید که این لنز دوربین من شکسته، لنز دوربین گوشی. حالا به هر حال کمپ دومیم، متین داره جلو میره، من و احسانیم، احمد آقا، بچه هم دارن پشت میان. مسیر به نظرم میاد مسیر سخت و هی پر از شیب و بالا پایینیه. توکل به خدا، بریم ببینیم چجوری میتونیم دهن خودمون سرویس کنیم.